شاهی طلبی برو گدای همه باش، بیگانه ز خویش و آشنای همه باش. خواهی که تو را چو تاج بر سر دارند، دستی همه بگیر و خاک پای همه باش. گر در یمنی چو با من پیش منی، ور پیش منی چو بی من در یمنی، من با تو چنینم ای نگار یمنی. خود در عجبم که من تویم یا تو منی. حال دنیا را بپرسیدم من از فرزانه، گفت یا آب است یا خاک است یا پروانه. گفتمش احوال عمرم را بگو، این عمر چیست؟ گفت یا برق است یا باد است یا افسانه. گفتمش اینها که می بینی چرا دل بستند؟ گفت یا خوابند یا مستند یا دیوانه. گفتمش احوال جانم را پس از مردن بگو. گفت یا باغ است یا نار است یا ویرانه. ای آن که به ملک خویش پاینده تویی، وز دامن شب صبح نماینده تویی. کار من بیچاره گره افتاده است، بگشای خدایا که گشاینده تویی. یا رب در خلق تکیه گاهم نکنی، محتاج گدا و پادشاهم نکنی. موی سیهم سفید کردی به کرم، با موی سفید رو سیاهم نکنی. یا رب تو چنان کن که پریشان نشوم، محتاج برادران و خویشان نشوم. به منت خلق خود به من روزی ده، تا از در تو بر در ایشان نشوم.